Hello friends, welcome to my channel. سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. If the video playback speed is slow or high for you, adjust it from the settings section. اگر سرعت پخش ویدیو برای شما کم یا زیاد است، از قسمت تنظیمات آن را تغییر دهید. Click on playback speed and increase or decrease the speed. روی گزینه playback speed کلیک کنید و با اسکرول کردن نوار می توانید سرعت را کم یا زیاد کنید. As you can see, I have reduced the video playback speed. همانطور که مشاهده می کنید در اینجا من سرعت پخش ویدیو را آهسته کردم و شما می توانید به راحتی مراحل کار را ببینید. Crochet abbreviations are as follows: chain, double crochet, triple crochet, and slip stitch. This is my yarn and my hook size is 4 mm. کاموای مصرفی من این هستش و قالبی که استفاده کردم 4 میلیمتر هستش. First I make a magic ring. در ابتدا یک حلقه جادویی ایجاد میکنیم و 2 زنجیره میبافیم. Remember to keep your thumb here. انگشت شستتون رو در این قسمت حتما نگه دارید. Chain 2. Do 3 of triple crochet into the magic circle. 3 پای دوب در حلقه جادویی میبافیم. Do 3 of double crochet into the magic circle. سپس 3 پای بلند در حلقه جادویی میبافیم. Chain 1. یک زنجیره بزنید. Do 1 triple crochet into the magic circle. یک پایه دوب در حلقه جادویی میبافیم. Chain 1. یک زنجیره بزنید. Do 3 of double crochet into the magic circle. 3 پای بلند در حلقه جادویی ببافید. If you are new to my channel, please don't forget to subscribe and please press the bell icon to receive notifications when I post more videos. اگر به تازگی با کانال من آشنا شدید لطفاً کلید مشترک شدن را بزنید و کلید زنگوله را بزنید تا هر زمان ویدیوی جدیدی پخش کردم از آن مطلع شوید.
Do 3 of treble crochet into the magic circle. 3 تا پای دوب در حلقه جادویی ببافید. If you like my video, please press the like button, and if you have any question, leave a comment in the comment section. اگر محتوای ویدیوی آموزشی من رو دوست داشتید، لطفاً کلید لایک رو بزنید و هر سوالی دارید در قسمت کامنت ها بپرسید. chain 2 2 تا زنجیره می بافیم. Do a slip stitch into the magic circle. یک بافت نمایی در داخل حلقه جادویی می‌زنیم. Pull your short yarn. نخ کوتاه حلقه جادویی را می‌کشیم. If you are interested in crocheting, visit my crochet playlist. اگر به قلاب بافی علاقه‌مند هستید، از لیست پخش قلاب بافی کانالم دیدن کنید. متشکرم. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار.